تلویزیون کشورمون دارم سرکار شیوا قاسمی. سلام، خیلی خوش اومدید. بعدتون شم سلام عرض می‌کنم خدمت تک تک شما. امیدوارم که مصاحبه خوبی داشته باشیم. نمیدونم چیه. ایام کرونا رو چطور می‌گذرونید؟ در خانه من و خیلی از همکارانم عملاً 5-6 ماه بیکاریم و در کانون گرم خانواده جای داریم و کم کم این سریال ها و پروژه های سینمایی و گهگاه دارم میبینم تئاتر دارن اجرا میرن شروع شده، مثل همین بزرگداشتی که شما دارید. عملا من همچین مراسمی رو میتونم بگم آخرین بار در خدمت امیرجان مطلق دیماه بودم و عملا جناب کرونا همه چیز رو خراب کرد. بد و به نظرتون این ایام مردم رعایت میکنن به نظرتون یا نه؟ نه، به خاطری که شرایط اقتصادی مردم انقدر سخته که به قول خودشون میگن کرونا یه بار ما رو میکشه، مسائل اقتصادی هر ساعت ما رو از پا در میاره. برای همین از کرونا ترسشون ریخته، برای همین رعایت نمیکنن. من اگر الان ماسک ندارم، ماسک تو کیفمه، من اومدم اینجا، ایشون هم این زیر قایم کردن و رعایت هم کردیم این فاصله اجتماعی رو. سلامت باشین. و امسال درگیر چه پروژه‌ای هستین خانم قاسمی؟ سریال آقای دهنمکی رو دارم و سریال آقای نجفی که یه سینمایی هم بود که عملا سینمایی ها همه الان آنلاین شده. آره، چون عملا دیگه هیچی. اونجا بازیگر مهمان بودم، یه روز باشون همکاری داشتم، ولی سریال ها هنوز بازی من شروع نشده. دوستان اول مرداد کلید زدن، فکر میکنم تا 20 روز دیگه هم نوبت قسمت های من میشه انشاءالله. و از مشکلات اقتصادی گفتیم، با گرونی ها چه میکنید خانم قاسمی؟ نمیدونم واقعا. من مثلا میرفتم منزل من روبروی هایپرمیه توی اکباتان، مثلا به عنوان مثال با 200,000 تومان میرفتم 4 تا نایلکس خرید میکردم، الان با 200,000 تومان 1 یا 2 تا نایلکس میشه. عملا قدرت خرید مردم به شدت اومده پایین و بارها خودمون شنیدیم و گفتیم که مردم ایران مردم به شدت، نمیدونم کلمش رو چی بگم، پر دوامن، یه صبر صبورن، این کاسه صبرشون نمیدونم چقدره، خیلی متینن، خیلی صبورن. کی صداشون در میاد بابت این گرونی ها واقعا نمیدونم، چون خیلی سخته، خیلی سخته. به خیر بگذره. سوال پایانی من اینه که امسال فرقان چیا خسرومت بزرگترین آرزویی که برای مردم کشور داره چیه؟ برای مردم کشور و دنیا صلح. هیچ جای دنیا جنگ نباشه. یعنی امیدوارم که در تمام کشورها، اول از همه کشور خودم، بعد کشورهای همسایه کشور خودم، کلمه‌ای به اسم جنگ یه جوری باشه که مثلا نوه نتیجه ها بپرسن جنگ یعنی چی؟ یعنی میشه به همچین اتفاقی برسیم؟ جنگی نباشه. آرزو خوب و زیبایی عزیزم، مرسی. صحبتی هم مونده باشه که من نپرسیدم و دوست داشتین در مورد صحبت کنیم خوشحال میشیم بشه. واقعا ماسک و پروتکل های ایمنی رو رعایت بکنیم. میگم من ماسک رو در آوردم و بیرون این رعایت حد فاصله اجتماعی هم هستش. به خودمون احترام بذاریم، به سلامتی خودمون ارزش بدیم که دیگران هم مریض نشن. دوستتون دارم، مواظب خودتون و خوبیاتون باشید. ان شاء الله. سپاس از شما، عزیزم. مرسی، فداتون بشم. ممنونم.